سلام عرض میکنم خدمت شما رفقای عزیز. امروز میخوام بهتون یه میان وعده خوشمزه آموزش بدم که یونانیام درست میکنن، ترکام درست میکنن، خودمونم درست میکنیم. برای کس خاصی نیستش و دستتون بازه، هر جوری که میخواید خودتون درستش بکنید. حالا تصمیمی که من گرفتم سعی کردم از سبزیجات استفاده کنم و از سوسیس و کالباس استفاده نکنم. خیلی هم خوشمزه میشه و ترکیب خوبی هم داره. بریم سراغ مواد اولیه‌اش. خمیر یوفکا داریم. این خمیر یوفکا رو من گرفتم. اینا به شکل مثلثی باش سیگار و بویرک درست میکنن، اما من خمیرش رو گرفتم میخوام باش کار دیگه بکنم. اینم اسپناج. بعدم اسپناجا رو خوردشون کردم، به این شکل اینجا در آوردم. به شکل نامنظمم خوردشون کردم، یعنی هیچ ترتیبی نداره. خب اون از خمیرمون شد و بیایم حالا باقی موادش رو بهتون بگم. فلفل سیاه کرش شده نیاز داریم، خمیر سیر نیاز داریم، آویشن خشک نیاز داریم، پودر سیر و زیتون. زیتون من پرورده است، زیتون ساده هم داشتید خوبه، البته این خیلی خوش عطر و طعمه. هالاپینو داریم، ساندرای تومیتو، گوجه فرنگی خشک شده و پنیر موزارلا و اسفناج. این اندازه هاش دست خودتونه. حالا برای اینکه یه ترکیب خوشمزه و جادویی بتونیم درست بکنیم، کمی فتا چیز دارم و کمی هم چدار. اینم چدار چیزه، طعم اسموکی داره و خیلی خوشمزهش میکنه. حالا درست کردنش خیلی ساده است، هیچ کاری نداره. یه ظرف پیتزا، قالب، سینی، پیرکس، هر چی که داشتید میتونید استفاده بکنید. اگه خمیر بزرگ داشتید، خمیر اورجینال ترکیشو داشتید و بزرگ بود، میتونید یه تیکه گنده بندازید و از کف ظرفمون رو یه کمی روغن میمالیم، چرب میشه و اینا رو به این شکل میندازیم داخلش. ببینید لبه هاش هم باید یه مقداری بیرون بمونه. حالا اگه شما خمیر بزرگش رو گرفتید، یه سری خمیراش هم هست، خمیره سنتیه که خیلی بزرگه، گرده، میتونید 3 لایه 4 لایه ببرید روی همدیگه بندازید. کل این چیزی که من چیدم اندازه یه خمیر پیتزا نمیشه، خیلی کمتره. خب این از این و مطمئن میشم که همه طرفا 2 لایه و 3 لایه شده باشن به این شکل. حالا اینی که اینجا گذاشتم، اولین کاری که میکنم میام سراغ خمیر سیرم. میام سراغ خمیر سیر و سعی میکنم که خمیر سیر رو به همه قسمت ها بمالم. حالا فقط همین که مالیده بشه عطرش بعداً در میادش. خب موزارلا پنیری که خب چسبندگی بالایی داره و همه چیز رو میتونه به همدیگه بچسبونه. اولین کاری که برای بیس میکنم، سعی میکنم که کمی پنیر موزارلا تو تمام قسمت ها بذارم که باعث چسبندگی بشه. البته اینا که بپزه به همدیگه نون میچسبه. این از این. نمیخوام خیلی پر پنیرش بکنم، تا همین اندازه کفایت میکنه. برای ساختن یه بیس خوشمزه کمی فلفل سیاه، این سس نداره کفش این ننه پیتزا، و کمی هم پودر آویشن خشک که از همون اول شروع کنه به عطر سازی کردن داخل این. حالا دومین کاری که میکنم چیه؟ میام سراغ اسفناجا. یه لایه کوچیک از اسفناج میذارم. اینا رو پر نمی کنیم به اون صورت، حواستون باشه به اون صورت پرش نمی کنیم و بعد سعی میکنم که چند تا قارچ ما بینش بذارم تو قسمت مختلف. برای تاپش هم کنار میذاریم آخر سر کمی گوجه فرنگی خشک. اینا رو لایه به لایه میچینیم، چون وقتی که خورده میشه تو هر لایه که خورده میشه باید مزه ها داخل دهن بیادش. بعضیا اکثرا فقط روی تاپ میچینن و روی تاپ کار میکنن، ولی بیس ضعیف میشه به اون شکل. اینم از فلفل. خب حالا کاری که میکنم یه مقداری پنیر به این شکل باعث چسبندگی بیس میشه اگه لایه به لایه من استفاده کنم. همین کار رو دوباره تکرار میکنم و برمیگردم. حالا تا به این مرحله رسید، ببینید پنیر لا به لا هست، خورده بشه خوشمزه و فقط تست پنیر تو دهن نمیادش، میتونید همه چی رو احساس بکنید. حالا
میام سراغ مرحله بعد. دوباره یه مقداری فلفل و یه مقداری پودر آویشن اضافه میکنیم. خب حالا کاری که مهمه اینه که چیزی رو نمیخوایم مخفی کنیم. پنیر رو شروع میکنیم ریختن. خب پنیرم به این شکل پخش میکنیم که ناهماهنگ ریخته بشه. این از این تا به اینجا کارو خوب پیش رفتیم و حالا میایم سراغ کناره ها. کناره ها رو به این شکل اسفناج پر میکنیم. اینم از کناره هامون به صورت نازک اسفناج رو پر میکنیم. البته نمیخوایم زیادم باشه، خیلی باشه، ولی خب هم مقویه، هم پرخاصیت، هم خوشمزه است دیگه. نمیشه اسم اینو فست فود گذاشت. واقعا این تریدیشنال فود، یه غذا سنتیه و خوشمزه است. حالا میایم سراغ آخر کارمون دیگه. لایه های آخرم میچینیم. لایه ها میبینید نه زیاد درشت بوده نه زیاد نازک. یه دونه هم قارچ میذاریم. خب اینا هم میره تو کناره ها. حالا نیاز داریم که این اسفناجایی هم که تو دور ریختیم بچسبه دیگه. کمی پنیر نیاز داره که دوره هاش دور ریز نشه. اگه این پنیر و اسفناج رو نزنیم دوره ها دور ریز میشه. اینا چیزاییه که باید خیلی دقت بکنید. خب اینم گوجه های خشکمون. حالا ممکنه براتون سوال پیش بیاد نمک زدید؟ نه، من نمک نزدم چون پنیرها خودش یه مقدار نمک داره. اگه به اسفناجا ما نمک بزنیم کارمون دقیقاً خراب میشه. به خاطر همین اصلا نمک بهش اضافه نمی کنیم. میایم سراغ پنیرامون. این پنیرها رو هم سعی میکنیم که تو قسمت‌های مختلف کار بذاریم. وقتی که آب میشه خوش رنگ میشه و قشنگ میشه. حالا پنیر فتا رو هم زیاد استفاده نمی کنیم. اینم تو تیکه های مختلف به صورت نامنظم پنیر فتا رو هم به این شکل خوردش میکنیم. این دیگه کفایت میکنه. چند تا دونه هم دارم. حالا من یکی دیگه هم میخوام بعداً درست بکنم. اینا رو هم برای اون استفاده میکنم. این از این تا اینجا داشتیم. اینم کفمال میکنیم و به این شکل از بالا کمی فلفل سیاه میره داخل فر و پخته میشه. وقتی که پخته شد برمیگردم و باقی کارو بهتون نشون میدم. خب حالا وقت اینه که یه مقداری نمک رو تاپ کار اضافه کنیم. این فست فود نیستش ها. فکر کنید فست فوده، نه، یه غذا سالم خوشمزه. خب دهنمون رو افتاد. پر انرژی. میتونید هر زمانی که خواستید درست کنید. حالا برای نون زیرش نون لواش هم بذارید، به جای بر نمیخوره. اما موادی که انتخاب کردم یه مواد کاملا حرفه‌ایه و حساب شده. فقط اینگریدین رو دنبال بکنید برای اینکه یه طعم خوب و خاص داشته باشید. در رابطه با پیتزا ازم سوال کردید. من فر ندارم، نمیتونم پیتزا آموزش بدم. همینم که پختم ببینید یه طرفش برشته شده، طرف دیگهش برشته نشده. نمیتونم یه کار خوب در بیارم. اما خب به هر حال برای اسنک درست کردن فرم عالیه. بارها امتحان کردم، درجه مختلف گذاشتم که بتونم درستش کنم، ولی متاسفانه نتونستم. اما کرونا تموم میشه، این شب سیاه هم تموم میشه و من رستورانم رو باز میکنم. رستورانم رو باز کنم حتما یه فر پیتزا میخرم، جای بزرگ میذارم و فیلم پیتزا رو هم درست میکنم. یه سری فست فودها آموزش میدم. اما برای ماهای آینده که هوا بهتر بشه کار خیلی قشنگی براتون دارم. میخوام سورپرایزتون کنم. فیلم‌های خیلی خوبی میخوام درست بکنم، فیلم‌هایی که همه استفاده بکنن. یه چیز آمار جالبم توی پیجمون دیدم. 30,000 تا غیر ایرانی ما فالوور داریم داخل پیجمون. بعضیا تقریبا 350 تا فیلم‌ها سابتایتل انگلیسی داره ولی باقیشون نداره. ولی خب کسایی که علاقه‌مندن به آشپزی نگاه میکنن و مواد اولیه رو میتونن تشخیص بدن. یا همین که رفیقای ایرانی دارن براشون ترجمه میکنن. آقا دوستاتون داریم. هر کجای دنیا که هستید شاد و خرم باشید. از خدا بهترینا رو براتون آرزو میکنم. دمتون گرم. خدا نگهدارتون.